يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. هنگامی که به سوی آنها بازگردید از شما عذرخواهی می کنند بگو عذرخواهی نکنید، ما هرگز گفتار شما را باور نخواهیم کرد. به راستی که خداوند ما را از اخبار شما آگاه کرده است و به زودی خدا و رسولش اعمال شما را خواهند دید. آنگاه به سوی خدای دانای پنهان و آشکار بازگردانده می شوید، پس شما را به آنچه انجام می دادید آگاه می کند. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. هنگامی که به سوی آنان بازگردید برای شما به خدا سوگند یاد می کنند تا از آنها چشم پوشی و اعراض کنید. پس از آنها روی بگردانید و اعراض کنید، بیگمان آنها مردمی پلیدند و جایگاهشان جهنم است به کیفر آنچه که انجام می دادند. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. برای شما سوگند یاد می کنند تا از آنها راضی شوید. اگر شما از آنها راضی شوید پس بی تردید خداوند از گروه فاسقان راضی نخواهد شد. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. کفر و نفاق اعراب بادیه نشین شدید تر است و به ناآگاهی از حدود و احکامی که خدا بر پیامبرش نازل کرده سزاوارترند و خداوند دانای حکیم است. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سمیع علیم. از اعراب بادیه نشین کسانی اند که آنچه را در راه خدا انفاق می کنند غرامت به حساب می آورند و منتظرند حوادث و پیش آمد ناگواری به شما برسد. حوادث بد و ناگوار بر خودشان باد و خداوند شنوای داناست. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحیم. و از اعراب بادیه نشین کسانی اند که به خدا و روز آخرت ایمان دارند و آنچه را در راه خدا انفاق می کنند سبب تقرب به خدا و دعای پیامبر می دانند. آگاه باشید بیگمان اینها سبب تقربشان خواهد بود
و خداوند به زودی آنها را در رحمت خود وارد خواهد کرد. بیگمان خداوند آمرزنده مهربان است. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. و پیشگامان نخستین از مهاجرین و انصار و کسانی که به نیکی از آنها پیروی کردند، خداوند از آنها خوشنود گشت و آنها نیز از او خوشنود شدند و برای آنها باغ‌هایی از بهشت آماده کرده است که نهرها از زیر درختان آن جاری است، جاودانه در آن خواهند ماند. این کامیابی بزرگ است. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. و از میان اعراب بادیه نشین که پیرامون شما هستند گروهی منافقند و از اهل مدینه نیز گروهی خوی نفاق گرفته اند. تو آنها را نمی شناسی ولی ما آنها را می شناسیم. به زودی آنها را دوبار عذاب خواهیم کرد، سپس به سوی عذابی بزرگ فرستاده می شوند. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحیم. و گروه دیگری نیز هستند که به گناهان خود اعتراف کردند، کارهای شایسته و ناشایسته را به هم آمیختند. امید است که خداوند توبه آنها را بپذیرد. بیگمان خداوند آمرزنده مهربان است. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. از اموال آنها صدقه و زکات بگیر تا به وسیله آنها را پاک سازی و تزکیهشان کنی و برایشان دعا کن. یقینا دعای تو مایه آرامش برای آنهاست و خداوند شنوای داناست. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. آیا نمی‌دانند که تنها خداوند توبه را از بندگانش میپذیرد و صدقات را میگیرد و بیگمان خداست که توبه پذیر مهربان است. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. و بگو عمل کنید پس به زودی خداوند و پیامبرش و مؤمنان اعمال شما را خواهند دید
و به زودی به سوی خدای دانای پنهان و آشکار بازگردانده می شوید. پس شما را به آنچه انجام می دادید آگاه می کند. و آخرون مرجون لأمر الله اما يعذبهم و اما يتوب عليهم والله علیم حکیم. و گروه دیگری نیز موقوف به فرمان و مشیت خداست، یا آنها را عذاب می کند و یا توبه آنها را می پذیرد و خداوند دانای حکیم است. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. کسانی که برای زیان رسانیدن به مسلمانان و کفر و تفرقه افکنی میان مؤمنان مسجدی ساختند و تا کمینگاهی برای کسانی که از پیش با خدا و رسولش مبارزه کرده اند باشد، و البته آنها سوگند یاد می کنند که قصدی جز نیکی نداشته ایم و خداوند گواهی می دهد که یقینا آنها دروغگو هستند. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. ای پیامبر، هرگز در آن مسجد نایست، آن مسجد که از روز نخست بر پایه تقوا بنا شده شایسته تر است که در آن به نماز بایستی. در آن مردانی هستند که دوست دارند که پاکیزه شوند و خداوند پاکیزگان را دوست دارد. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. آیا کسی که اساس و بنیان آن را بر ترس از خدا و خوشنودی او آن را بنا کرده بهتر است، یا کسی که اساس و بنیان آن بر کنار پرتگاه سستی بنا نهاده است؟ پس ناگهان با او در آتش جهنم فرو ریزد و خداوند گروه ستمکاران را هدایت نمی کند. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. آن بنایی که آنها نهاده اند پیوسته در دلهایشان مایه شک و نفاق خواهد بود، مگر اینکه دلهایشان پاره پاره شود و بمیرند و خداوند دانای حکیم است. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله
فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظیم. بیگمان خداوند از مؤمنان جانهایشان و اموالشان را خریده است به بهای اینکه بهشت برای آنها باشد، بدین صورت که در راه خدا جنگ می کنند پس می کشند و کشته می شوند. این وعده حقی است بر او که در تورات و انجیل و قرآن آمده است و چه کسی از خدا به عهدش وفادار تر است. پس شاد باشید به داد و ستدی که شما با او کرده اید و این همان کامیابی بزرگ است. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنین. توبه کنندگان، عابدان، سپاسگزاران، روزه‌داران، رکوع کنندگان، سجده کنندگان، فرمان دهندگان به معروف و بازدارندگان از منکر و حافظان و نگهدارندگان حدود و احکام الهی هستند و مؤمنان را بشارت ده. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. برای پیامبر و کسانی که ایمان آوردند شایسته نبود که برای مشرکان طلب آمرزش کنند، هرچند از نزدیکانشان باشند، بعد از آنکه برای آنها روشن شد که آنها اهل دوزخند. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. و آمرزش خواستن ابراهیم برای پدرش نبود مگر به خاطر وعده‌ای که به او داده بود. پس چون برای او آشکار شد که او دشمن خداست از او بیزاری جست. بیگمان ابراهیم لابه کننده بردبار بود. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. و هرگز خداوند قومی را بعد از آنکه آنها را هدایت کرد گمراه نمی کند تا آنکه چیزهایی را که باید از آن بپرهیزند برای آنها بیان کند. بیگمان خداوند بر هر چیزی داناست. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. یقینا فرمانروایی آسمان ها و زمین از آن خداست. زنده می کند و می میراند و شما را جز خدا کارساز و یاوری نیست. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة
الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحیم. قطعا خداوند رحمت خود را شامل حال پیامبر و مهاجران و انصار، آنان که در زمان سختی و تنگ دستی از او پیروی کردند نمود. بعد از آن که نزدیک بود دلهای گروهی از آنها از حق منحرف شود، سپس توبه آنها را پذیرفت. بیگمان او نسبت به آنها رؤوف و مهربان است. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحیم. و همچنین بر آن 3 نفری که موقوف گذاشته شدند تا آنگاه که زمین با همه فراخیش بر آنها تنگ شد و از خود به تنگ آمدند و دانستند که پناهگاهی از خدا جز به سوی او نیست. سپس رحمت خود را شامل حال آنها نمود تا توبه کنند و توبه آنان را پذیرفت. بیگمان خداوند است که توبه پذیر مهربان است. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ای کسانی که ایمان آورده اید از خدا بترسید و با راستگویان باشید. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. سزاوار نیست که اهل مدینه و اعراب بادیه نشین که اطراف آنها هستند از همراهی رسول خدا باز پس مانند و نه برای حفظ جان خود از جان او چشم بپوشند. این بدان سبب است که هیچ تشنگی و خستگی و گرسنگی در راه خدا به آنها نمی رسد و هیچ جا منزل نمی کنند و گامی که موجب خشم کافران شود بر نمی دارند و هیچ دستبرد و گزندی به دشمن نمی رسانند مگر اینکه به سبب آن عمل صالحی برایشان نوشته شود. بیگمان خداوند پاداش نیکوکاران را ضایع نمی کند. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. و هیچ مال کوچک یا بزرگی را در راه خدا انفاق نمی کنند و هیچ وادی و سرزمینی نمی پیمایند مگر اینکه برای آنها نوشته می شود تا خداوند پاداش نیکوترین کردارشان را به آنها بدهد. وما كان المؤمنون لينفروا كافة
فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. و ممکن نیست که مؤمنان همگی برای جهاد کوچ کنند، پس چرا از هر گروهی از آنان دسته ای کوچ نمی کنند تا در دین دانش بیاموزند و قوم خود را هشدار دهند هنگامی که به سوی آنها بازگشتند، باشد که آنها بترسند. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. کسانی که ایمان آورده اید، با کسانی که از کافران که نزدیک شمایند جنگ کنید و باید آنها در شما شدت و درشتی بیابند و بدانید که خداوند با پرهیزگاران است. و اذا ما انزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. و هنگامی که سوره ای نازل شود، پس بعضی از آنها به دیگری میگوید این سوره ایمان کدام یک از شما را افزود؟ به آنها بگو اما کسانی که ایمان آورده اند پس به ایمانشان افزوده و آنها شادمانی می کنند. و اما الذین فی قلوبهم مرض فزادتهم رجسا الى رجسهم وماتوا وهم کافرون. و اما کسانی که در دلهایشان بیماری است پس پلیدی به پلیدیشان افزوده و در حالی که کافر بودند مردند. اولا يرون انهم يفتنون في كل عام مرة او مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. آیا آنها نمی بینند که در هر سال یک یا دو بار آزمایش می شوند؟ باز توبه نمی کنند و نه آنها پند می گیرند. و اذا ما انزلت سورة نظر بعضهم الى بعض هل يراكم من احد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. و هنگامی که سوره ای نازل شود بعضی از آنها به بعضی دیگر نگاه می کنند گویند آیا کسی شما را می بیند؟ سپس باز می گردند خداوند دلهای آنها را از حق باز گردانید زیرا که آنها گروهی‌اند که نمی‌فهمند. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. یقیناً پیامبری از میان خودتان به سویتان آمد که رنجهای شما بر او دشوار و گران است و بر هدایت شما سخت اصرار دارد و نسبت به مؤمنان رؤوف و مهربان است. فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ
عليه توكلت وهو رب العرش العظیم. پس اگر روی برگردانند بگو خدا برای من کافی است، هیچ معبودی به حق جز او نیست، بر او توکل کردم و او پروردگار عرش عظیم است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام را تلك آیات الكتاب الحکیم. الف لام را، این آیات کتاب محکم است. اکان للناس عجبا ان اوحینا الى رجل منهم ان انذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. آیا برای مردم موجب شگفتی است که به مردی از خودشان وحی کرده ایم که مردم را بترسان و کسانی که ایمان آورده اند بشارت ده که برای آنها سابقی نیکو نزد پروردگارشان است؟ کافران گفتند این مرد جادوگر آشکاری است. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه افلا تذكرون. بیگمان پروردگار شما الله است که آسمان ها و زمین را در 6 روز آفرید، سپس بر عرش مستوی شد، کار جهان را تدبیر می کند. هیچ شفاعت کننده ای نیست مگر بعد از فرمان او. این است الله پروردگار شما، پس او را پرستش کنید. آیا پند نمیگیرید؟ الیه مرجعکم جمیعا وعد الله حقا انه یبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. بازگشت همه شما به سوی اوست. وعده خداوند حق است. بیگمان او آفرینش را آغاز می کند، سپس آنها را باز می گرداند تا کسانی را که ایمان آورده و کارهای شایسته کرده اند به عدالت پاداش دهد و کسانی که کافر شدند برایشان نوشیدنی از آب جوشان است و عذابی دردناک به سبب آنکه کفر می‌ورزیدند. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق
يفصل الآيات لقوم يعلمون. کسی است که خورشید را روشنایی و ماه را نور قرار داد و برای آن منازلی مقدر کرد تا عدد سالها و حساب را بدانید. خداوند این را جز به حق نیافریده است. آیات را برای گروهی که می‌دانند به تفصیل بیان می‌کند. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. بیگمان در آمد و شد شب و روز و آنچه خدا در آسمان ها و زمین آفریده است نشانه هایی است برای گروهی که پرهیزگاری می کنند. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. آنها کسانی که ملاقات ما را امید ندارند و به زندگی دنیا خوشنود شده و بدان دل بسته اند و کسانی که از آیات ما غافلند. اولئک مأواهم النار بما كانوا یکسبون. آنها جایگاهشان آتش جهنم است به سبب کارهایی که انجام میدادند. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. بیگمان کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند پروردگارشان به سبب ایمانشان آنها را به باغهای بهشت پر نعمت هدایت می کند که نهرها زیر درختان آن جاری است. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. دعایشان در آن خداوندا تو منزهی باشد و تحیتشان در آن سلام و پایان دعایشان این است که حمد و سپاس مخصوص خدا پروردگار جهانیان است. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. و اگر خداوند زود مردم را مجازات می کرد همان گونه که آنها برای خیر عجله دارند عمرشان به پایان می رسید. پس کسانی که به ملاقات ما امید ندارند به حال خود رها می کنیم تا در طغیان خود سرگردان بمانند. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَن لَّمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَّسَّهُ كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. و چون به انسان زیان و رنجی برسد در هر حال که باشد به پهلو خوابیده یا نشسته یا ایستاده ما را میخواند
پس هنگامی که آن زیان و رنج از او برطرف کردیم، چنان می رود که گویی هرگز ما را برای دفع زیان و رنج که به او رسیده بود نخوانده است. این گونه برای اسرافکاران آنچه می کردند زینت داده شده است. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. به راستی که ما امتهای پیش از شما را هنگامی که ستم کردند هلاک کردیم، در حالی که پیامبران آنها با دلیل روشن به سوی آنان آمدند و آنها ایمان نیاوردند. این گونه گروه مجرمان را کیفر می دهیم. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. سپس شما را پس از آنها روی زمین جانشینان قرار دادیم تا بنگریم که چگونه عمل می کنید. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا ائْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا أَوْ بَدِّلْهُ قُلْ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أُبَدِّلَهُ مِنْ تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. و هنگامی که آیات روشن ما بر آنها خوانده شود، کسانی که به ملاقات ما در روز قیامت امید ندارند گویند قرآنی غیر از این بیاور یا آن را تغییر بده. ای پیامبر بگو من حق ندارم که آن را از پیش خود تغییر دهم و من پیروی نمی کنم مگر آنچه را که بر من وحی می شود و من اگر پروردگارم را نافرمانی کنم از عذاب روز بزرگ می ترسم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله افلا تعقلون. بگو اگر خدا می‌خواست من آن را بر شما نمی‌خواندم و نه خداوند شما را از آن آگاه می‌کرد. به راستی که پیش از این عمری را در میان شما گذرانده ام. آیا نمی اندیشید؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. پس چه کسی ستمکارتر است از آن کسی که بر خدا دروغ می‌بندد و یا آیات او را تکذیب می‌کند؟ بیگمان مجرمان رستگار نخواهند شد. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ قُلْ أَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. و غیر از خدا چیزهایی را می پرستند
که نه به آنها زیانی میرساند و نه سودشان میبخشد. و میگویند اینها شفیعان ما نزد خدا هستند. بگو آیا خدا را به چیزی که در آسمان ها و در زمین نمیداند خبر میدهید؟ منزه است او و از آنچه با او شریک میسازند برتر است. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. در آغاز مردم جز امت واحدی نبودند، پس اختلاف کردند و اگر فرمانی نبود پیش از این از پروردگار صادر شده بود در میان آنها در آنچه که در آن اختلاف داشتند داوری میشد. و یقولون لولا انزل علیه آیة من ربه فقل انما الغیب لله فانتظروا انی معكم من المنتظرین. و میگویند چرا معجزه ای از جانب پروردگارش بر او نازل نشده است؟ پس بگو علم غیب تنها از آن خداست، پس شما انتظار بکشید که من نیز با شما از منتظرانم. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ إِذَا لَهُم مَّكْرٌ فِي آيَاتِنَا قُلِ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا إِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ. و هنگامی که به مردم پس از رنج و زیانی که به آنها رسیده است رحمتی بچشانیم، آنگاه آنها در آیات ما نیرنگ می کنند. بگو خداوند در نیرنگ زدن سریع تر است. بی تردید رسولان ما آنچه نیرنگ می کنید می نویسند. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. او کسی است که شما را در خشکی و دریا به حرکت در می آورد تا آنگاه که در کشتی قرار می گیرید و کشتی ها با بادی ملایم آنها را به سوی مقصد حرکت می دهند و آنها به آن شادمان می شوند. ناگهان طوفان شدیدی می وزد و موج از هر سو به سوی آنها بیاید و گمان کنند که راه گریزی ندارند و هلاک خواهند شد. خدا را از روی اخلاص می خوانند که اگر ما را از این گرفتاری نجات دهی قطعاً از سپاسگزاران خواهیم بود. فلما
هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. پس چون خداوند آنها را نجات داد، آنها به ناحق در زمین سرکشی و ستم می کنند. ای مردم، سرکشی و ستم شما تنها به زیان خودتان است. متاع زندگی دنیاست، سپس بازگشتتان به سوی ماست، پس شما را به آنچه انجام می دادید خبر می دهیم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. مثل زندگی دنیا همانند آبی است که از آسمان نازل کردیم، سپس بر اثر آن گیاهان گوناگون زمین از آنچه مردم و چهار پایان می‌خورند رویید، تا زمانی که زمین پیرایه خود بگرفت و آراسته شد و اهل آن گمان کردند که خود بر آن چیره اند، ناگهان فرمان ما در شب یا روزی فرا رسد و آنچنان آن را درو کنیم که گویی دیروز هرگز نبوده است. این گونه آیات خود را برای گروهی که می اندیشند به تفصیل بیان می کنیم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقیم. و خداوند به سرای سلامتی دعوت می کند و هر کس را بخواهد به راه راست هدایت می کند. للذین احسنوا الحسنى وزیاده ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذله اولئك اصحاب الجنه هم فيها خالدون. برای کسانی که نیکی کردند پاداش نیک است و افزون بر آن، و تیرگی و خاری چهرهایشان را نپوشاند. اینان اهل بهشتند و جاودانه در آن خواهند ماند. والذین كسبوا السیئات جزاء سیئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. و کسانی که مرتکب بدیها شدند پاداش هر بدی همانند آن است
و خاری چهره‌های آنها را می پوشاند و هیچ کس نمی تواند آنها را از عذاب خدا نگه دارد. چنان شوند که گویی با پاره‌ای از شب تاریک چهره‌هایشان پوشیده شده است. اینان اهل آتش دوزخند و جاودانه در آن خواهند ماند. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. و به یاد آورید روزی که همه آنها را گرد آوریم. سپس به کسانی که شرک آوردند گوییم شما و معبودهایتان در مکان خودتان بمانید. پس آنها را از یکدیگر جدا می کنیم و معبودهایشان به آنها می گویند شما ما را عبادت نمی کردید. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. پس بس است که خدا میان ما و شما گواه باشد که ما یقینا از عبادت شما بیخبر بودیم. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. آنجا هر کس هرچه پیش فرستاده است می آزماید و همه به سوی الله مالک حقیقیشان بازگردانده می شوند و چیزهایی را که افترا می بستند از نظرشان گم و نابود می شوند. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل افلا تتقون. بگو چه کسی شما را از آسمان و زمین روزی می دهد؟ کیست که مالک شنوایی و بینایی هاست؟ و چه کسی زنده را از مرده بیرون می آورد و مرده را از زنده بیرون می آورد؟ و چه کسی کار جهان را تدبیر می کند؟ پس بیدرنگ خواهند گفت الله. پس بگو آیا از او نمی ترسید؟ فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. پس آن الله پروردگار حقیقی شماست. پس بعد از حق چه چیزی است جز گمراهی؟ پس چگونه روی گردان می شوید؟ كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. این چنین سخن پروردگارت بر کسانی که فاسق شدند ثابت شده که آنها ایمان نمی آورند. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون. گو آیا از این معبودهای شما کسی هست که آفرینش شما را آغاز می کند سپس آن را باز می گرداند؟
بگو الله آفرینش را آغاز می کند سپس آن را باز می گرداند. پس چگونه منحرف می شوید؟ قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون بگو آیا از این معبودهای شما کسی هست که به سوی حق هدایت می کند؟ بگو الله به سوی حق هدایت می کند. آیا کسی که به سوی حق هدایت می کند برای پیروی سزاوارتر است یا کسی که خود هدایت نمی شود مگر آنکه هدایتش کنند؟ پس شما را چه شده؟ چگونه داوری می کنید؟ وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون و بیشتر آنها جز از گمان پیروی نمی کنند. بی تردید گمان از حق بی نیاز نمی کند. یقینا خداوند به آنچه می کنند داناست. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين و سزاوار نیست این قرآن به دروغ بدون وحی الهی به خدا نسبت داده شود، بلکه تصدیق کننده چیزی است که پیش از آن نازل شده است و بیان و تفصیل آن کتاب است. شکی در آن نیست، از جانب پروردگار جهانیان است. ام یقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقین. آیا آنها میگویند او آن را به دروغ به خدا نسبت داده است؟ بگو اگر راست میگویید پس یک سوره همانند آن بیاورید و جز خدا هر که را که میتوانید به یاری بخوانید. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. بلکه آنها چیزی را تکذیب کردند که به آن علم و احاطه نداشتند و هنوز برای آنها مصداق و حقیقت آن نیامده است. بدین گونه کسانی که پیش از آنها بودند نیز تکذیب کردند. پس بنگر سرانجام ستمکاران چگونه بوده است. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. و از آنها کسی هست که به آن ایمان می آورد و از آنها کسی هست که به آن ایمان نمی آورد و پروردگار تو به مفسدان آگاه تر است. و این كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل
وأنا بريء مما تعملون. و اگر کافران تو را تکذیب کردند پس بگو عمل من برای خودم و عمل شما برای خودتان است. شما از آنچه من می کنم بیزارید و من نیز از آنچه شما می کنید بیزارم. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. و از آنها کسانی هستند که به تو گوش فرا می دهند. آیا تو می توانی کران را بشنوانی و هرچند نفهمند؟ ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. و از آنها کسانی اند که به تو می نگرند. آیا تو می توانی کوران را راهنمایی کنی و هرچند نبینند؟ إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. یقینا خداوند به مردم هیچ ستم نمی کند ولی مردم به خویشتن ستم می کنند. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. و روزی که خداوند آنها را محشور می کند چنان احساس می کنند گویی جز ساعتی از روز که یکدیگر را بشناسند در دنیا درنگ نکرده اند. به راستی کسانی که لقای خداوند را تکذیب کردند زیان کردند و هدایت نیافتند. وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ ثُمَّ اللَّهُ شَهِيدٌ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ. و اگر پاره‌ای از چیزهایی را که به آنها وعده داده ایم به تو نشان دهیم یا تو را بمیرانیم پس بازگشتشان به سوی ماست. پس خداوند بر آنچه که می کنند گواه است. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ رَسُولٌ فَإِذَا جَاءَ رَسُولُهُمْ قُضِيَ بَيْنَهُم بِالْقِسْطِ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. برای هر امتی پیامبری است. پس هنگامی که پیامبرشان آمد میان آنها به عدالت داوری شود و به آنها ستم نخواهد شد. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. و میگویند اگر راست میگویید این وعده عذاب کی خواهد بود؟ قُل لَّا أَمْلِكُ لِنَفْسِي ضَرًّا وَلَا نَفْعًا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ لِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ إِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَلَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. بگو من برای خودم مالک هیچ زیانی و سودی نیستم جز آنچه خدا بخواهد. برای هر امتی سرآمدی است. هنگامی که سرآمد آنها فرا رسد
پس نه ساعتی تأخیر می کنند و نه پیشی می گیرند. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. بگو به من خبر دهید اگر عذاب او شبانگاه یا در روز به سراغ شما آید، مجرمان چه چیز را این گونه به شتاب می طلبند؟ أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. باز هنگامی که عذاب واقع شد آیا به آن ایمان می آورید؟ آنگاه گفته می شود حالا در حالی که با شتاب آن را می خواستید. ثم قیل للذین ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تکسبون. سپس به کسانی که ستم کردند گفته می شود عذاب جاوید را بچشید، آیا جز به آنچه که می کردید کیفر داده می شوید؟ و یستنبئونک احق هو قل ای و ربی انه لحق و ما انتم بمعجزین. و از تو خبر می گیرند آیا آن حق است؟ بگو آری سوگند به پروردگارم قطعا آن حق است و شما عاجز کننده نیستید. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. هر کس که ستم کرده اگر تمام آنچه در زمین است داشته باشد، حتما همه را برای نجات خودش می‌دهد و هنگامی که عذاب را ببیند پشیمانی خود را کتمان کنند و میان آنها به عدالت داوری شود و به آنها ستم نخواهد شد. الا ان لله ما في السماوات والارض الا ان وعد الله حق ولكن اکثرهم لا يعلمون. آگاه باشید بیشک آنچه در آسمان ها و زمین است از آن خداست. آگاه باشید همانا وعده خدا حق است ولیکن بیشتر آنها نمیدانند. هو یحیی و یمیت و الیه ترجعون. اوست که زنده می کند و می میراند و همه به سوی او بازگردانده می شوید. یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. ای مردم، به راستی که برای شما از جانب پروردگارتان موعظه ای آمد و شفایی برای آنچه در سینه هاست و هدایت و رحمتی برای مؤمنان است. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بگو به فضل خدا و به رحمت او پس باید بدان خوشحال شوند
که آن از آنچه می اندوزند بهتر است. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. بگو به من خبر دهید آنچه از روزی‌ای که خداوند برای شما نازل کرده است، پس بخشی از آن را حلال و بخشی را حرام نموده اید. بگو آیا خداوند به شما اجازه داده است یا بر خدا دروغ می‌بندید؟ وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. و کسانی که بر خدا دروغ می‌بندند درباره روز قیامت چه می‌پندارند؟ بیگمان خداوند بر همه مردم فضل و کرم دارد ولیکن بیشترشان سپاس گزاری نمی کنند. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. و در هیچ کار و حالی نباشی و هیچ بخشی از قرآن را نمیخوانی و هیچ عملی را انجام نمیدهید مگر اینکه ما گواه بر شما هستیم هنگامی که در آن عمل وارد میشوید. و هم وزن ذره‌ای در زمین و نه در آسمان بر پروردگارت پوشیده نمیماند و نه کوچکتر از آن ذره و نه بزرگتر مگر اینکه در کتاب روشن است. لا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. آگاه باشید همانا دوستان خدا نه ترسی بر آنهاست و نه آنها غمگین میشوند. الذين آمنوا وكانوا يتقون. همان کسانی که ایمان آوردند و پرهیزگاری می‌کردند. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظیم. برای آنان در زندگی دنیا و در آخرت بشارت است. سخنان خدا تغییر ناپذیر است. این همان کامیابی بزرگ است. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السمیع العلیم. ای پیامبر سخن آنها تو را غمگین نکند. بیگمان تمام عزت و پیروزمندی از آن خداست. او شنوای داناست. الا ان لله من فی السماوات و من فی الارض
وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. آگاه باشید هر که در آسمان ها و هر که در زمین است از آن خداست و کسانی که غیر خدا شریکان را می‌خوانند پیروی از دلیلی نمی کنند. آنها تنها از گمان پیروی می کنند و آنها فقط دروغ می گویند. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. او کسی است که شب را برای شما قرار داد تا در آن آرام بگیرید و روز را روشن قرار داد. بیگمان در اینها نشانه هایی است برای گروهی که میشنوند. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. مشرکان گفتند خداوند فرزندی برگزیده است. او منزه است، او بی نیاز است. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن اوست. هیچ دلیلی نزد شما بر این ادعا نیست. آیا بر خدا چیزی میگویید که نمیدانید؟ قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. بگو بیگمان کسانی که به خدا دروغ میبندند رستگار نمیشوند. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. برخورداری ناچیز در دنیا دارند، آنگاه بازگشتشان به سوی ماست، سپس عذاب سختی به سبب آنکه کفر می‌ورزیدند به آنها می‌چشانیم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. و داستان نوح را بر آنها بخوان چون به قوم خود گفت ای قوم من، اگر اقامت من و یادآوری من به آیات خدا بر شما گران آمده است، پس من بر خدا توکل کردم. شما تدبیر و اندیشه خود و معبودهایتان را جمع کنید، سپس هیچ چیز از کارهایتان بر شما پوشیده نماند. آنگاه برای کشتنم به سوی من هجوم آورید و لحظه ای مرا مهلت ندهید. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَمَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. پس اگر روی بگردانید، من در مقابل دعوتم از شما هیچ مزدی نخواسته ام. مزد من تنها بر خداست و من مأمور شده ام که از مسلمانان باشم.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. پس آنها او را تکذیب کردند. آنگاه ما او و آنان که با او در کشتی بودند نجات دادیم و آنها را جانشین قرار دادیم و کسانی را که آیات ما را تکذیب کردند غرق کردیم. پس بنگر که سرانجام بیم دادگان چگونه بود. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. سپس بعد از او پیامبرانی به سوی قومشان فرستادیم. پس آنان دلایل روشنی برایشان آوردند. پس آنها مستعد نبودند که به آنچه پیش از آن تکذیب کرده بودند ایمان آوردند. این چنین بر دلهای تجاوزکاران مهر می نهیم. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. سپس بعد از آنها موسی و برادرش هارون را با آیات خود به سوی فرعون و اطرافیانش فرستادیم. پس آنها تکبر ورزیدند و آنها گروه مجرم بودند. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. پس چون حق از نزد ما برای آنها آمد گفتند بیگمان این جادویی آشکار است. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. موسی گفت آیا درباره حق چون برای شما آمده است چنین میگویید؟ آیا این جادوست در حالی که جادوگران رستگار نمی شوند؟ قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. فرعونیان گفتند آیا آمده ای که ما را از آنچه نیاکان من بر آن یافتیم بازداری و بزرگی و حکومت در روی زمین از آن شما دو تن باشد؟ ما به شما دو نفر ایمان نمی آوریم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. و فرعون گفت تمام جادوگران ماهر و دانا نزد من بیاورید. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. پس چون جادوگران آمدند موسی به آنها گفت آنچه شما از وسایل سحر می توانید بیفکنید. فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله
إن الله لا يصلح عمل المفسدين. پس چون افکندند موسی گفت آنچه شما آورده اید سحر است، بیگمان خداوند آن را باطل خواهد کرد، همانا خداوند عمل مفسدان را اصلاح نمی کند. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. و خداوند با کلمات خود حق را ثابت و پایدار می کند گرچه مجرمان کراهت داشته باشند. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. پس هیچ کس به موسی ایمان نیاورد جز گروهی اندک از قوم او، آن هم با ترس فرعون و اطرافیانش که مبادا آنها را بیازارد، و بیشک فرعون در زمین سرکش بود و همانا او از اسراف کاران بود. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. موسی گفت ای قوم من، اگر شما به خدا ایمان آورده اید پس بر او توکل کنید اگر مسلمان هستید. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. گفتند بر خدا توکل کرده ایم پروردگارا، ما را دستخوش فتنه گروه ستمگر قرار نده. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. و به رحمتت ما را از شر گروه کافران نجات بده. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. به موسی و برادرش هارون وحی کردیم که برای قوم خود خانه‌هایی در سرزمین مصر انتخاب کنید و خانه‌هایتان را عبادتگاه قرار دهید و نماز را برپا دارید و ای موسی مؤمنان را به پیروزی و بهشت بشارت بده. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. و موسی گفت پروردگارا، تو به فرعون و اطرافیانش زینت و اموالی فراوان در زندگی دنیا داده ای. پروردگارا، تا بدین وسیله دیگران را از راه تو گمراه کنند. پروردگارا، اموالشان را نابود کن و دلهایشان را سخت کن، پس آنها ایمان نمی آورند تا عذاب دردناک را ببینند. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. خداوند فرمود
قطعا دعای شما 2 نفر پذیرفته شد. پس استقامت کنید و از راه کسانی که نمیدانند پیروی نکنید. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. و سرانجام ما بنی اسرائیل را از دریا گذراندیم. پس فرعون و سپاهیانش از روی ستم و تعدی در پی آنها رفتند. چون فرعون هنگام غرق شدنش فرا رسید گفت ایمان آوردم که هیچ معبودی به حق نیست جز کسی که بنی اسرائیل به او ایمان آورده اند و من از مسلمانان هستم. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. به او گفته شد حالا در حالی که قبلا نافرمانی کردی و از مفسدان بودی. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. پس امروز بدنت را از دریا نجات می دهیم تا عبرتی برای کسانی که بعد از تو می آیند باشی و بیگمان بسیاری از مردم از آیات ما غافلند. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. و به راستی که بنی اسرائیل را در جایگاه نیکو منزل دادیم و از پاکیزه ها روزیشان دادیم پس اختلاف نکردند تا اینکه علم و آگاهی برایشان آمد. بیگمان پروردگار تو روز قیامت در آنچه در آن اختلاف می کردند میانشان داوری خواهد کرد. فَإِن كُنتَ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِن قَبْلِكَ لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترین. پس اگر در آنچه بر تو نازل کرده ایم در تردید هستی از کسانی که کتاب آسمانی پیش از تو را می‌خوانند بپرس. یقینا حق از طرف پروردگارت به تو رسیده است، پس هرگز از تردید کنندگان مباش. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. و مباش هرگز از کسانی که آیات خدا را تکذیب کردند آنگاه از زیانکاران خواهی بود. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون. بیگمان کسانی که فرمان پروردگار بر آنها تحقق یافته ایمان نمی آورند. ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. هرچند که هر گونه آیه و معجزه برای آنها بیاید تا زمانی که عذاب دردناک را ببینند.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. پس چرا هیچ شهر و آبادی ایمان نیاورد که ایمانشان سودشان دهد؟ مگر قوم یونس چون ایمان آوردند عذاب رسوا کننده را در زندگی دنیا از آنها برطرف کردیم و تا مدتی معین آنها را بهره‌مند ساختیم. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. و اگر پروردگار تو می‌خواست مسلماً تمام کسانی که در روی زمین هستند همگی ایمان می‌آوردند. آیا تو می‌خواهی مردم را مجبور کنی تا که ایمان بیاورند؟ وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. و هیچ کس جز به فرمان خدا نمیتواند ایمان بیاورد و خداوند پلیدی را بر کسانی که نمی اندیشند قرار میدهد. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. بگو بنگرید چه چیز در آسمان ها و زمین است و این آیات و هشدارها به حال گروهی که ایمان نمی آورند سودی نمی بخشد. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرین. پس آیا آنها چیزی جز همانند روزهای کسانی را که پیش از آنها گذشتند انتظار می‌کشند؟ بگو پس منتظر باشید که بیگمان من نیز با شما از منتظرانم. ثم ننجی رسلنا والذین آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. سپس پیامبرانمان و کسانی را که ایمان آورده اند نجات می دهیم. این گونه بر ما حق است که مؤمنان را نجات دهیم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. بگو ای مردم اگر از دین من در شک هستید پس من کسانی را که شما به جای الله پرستش می کنید نمی پرستم، ولیکن من تنها الله را می پرستم که شما را می میراند و من مأمور شده ام از مؤمنان باشم. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. و اینکه روی خود را به آیین حنیف متوجه کن و هرگز از مشرکان مباش. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك
فإن فعلت فإنك إذا من الظالمین. و به جای الله چیزی را که نه سودی به تو میرساند و نه زیانی به تو میرساند نخوان. پس اگر چنین کنی بیگمان از ستمکاران خواهی بود. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. و اگر خداوند زیانی به تو برساند پس جز او هیچ کس نتواند آن را برطرف کند، و اگر اراده خیری برای تو کند پس هیچ کس فضل او را باز نتواند داشت. به هر کس از بندگانش که بخواهد میرساند و او آمرزنده مهربان است. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوکیل. بگو ای مردم، بی تردید حق از طرف پروردگارتان برای شما آمد، پس هر کس هدایت شد برای خود هدایت شده و هر کس گمراه شد پس به زیان خود گمراه شده است و من نگهبان بر شما نیستم. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. و از آنچه به تو وحی می شود پیروی کن و صبر کن تا خداوند داوری کند و او بهترین داوران است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الف لام را کتاب احکمت آیاته ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. الف لام را، این کتابی است که آیاتش استوار سپس روشن شده از نزد حکیم آگاه است. الا تعبدوا الا الله اننی لکم منه نذیر و بشیر. که جز الله را نپرستید که من از سوی او هشدار دهنده و بشارت دهنده برای شما هستم. وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى وَيُؤْتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلَهُ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنِّي اخاف علیکم عذاب یوم کبیر. و اینکه از پروردگارتان آمرزش بخواهید سپس به سوی او توبه کنید تا شما را تا مدت معینی به بهره خوبی بهره‌مند سازد و هر صاحب فضلی را به اندازه فضلش ببخشد. و اگر روی بگردانید پس من بر شما از عذاب روز بزرگ بیمناک هستم.
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدیر. بازگشت شما به سوی الله است و او بر همه چیز تواناست. الا انهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه الا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون انه علیم بذات الصدور. آگاه باشید آنها سینه هاشان را خم می کنند و سرها به هم نزدیک می کنند تا خود را از او پنهان دارند. آگاه باشید وقتی که آنها لباسهای خیش را به سر می کشند خداوند می داند آنچه را در دل پنهان می کنند و آنچه را آشکار می سازند. بی تردید او به راز دلها آگاه است.